به نام یگانه آفریدگار مهربان و زیبا. درود بر تو دوست عزیزم. آرزو میکنم هر جایی که هستی وجود پرمهر و نازنینت سرشار بشه از نور عشق، امید و آرامش. رویا تارخ هستم و قرار امروز در رابطه با مباحثی صحبت کنم که اگر به تک تکش عمل کنید قطعاً میشید آهنربای جذب توی زندگیتون. یک زنی میشید که خیلی راحت میتونید به خواسته هاتون برسید. زنی میشید که مثل الماس میدرخشید. پس تا انتهای ویدیو با من باشید تا تمام راهکارهای بلکت بودن رو به شما بگم. خب توی ویدئوهای قبل من در رابطه با انرژی لایت و انرژی دارک زنانه صحبت کردم و توضیح دادم که انرژی لایت و انرژی دارک به چه صورت هست، چجور ما میتونیم این انرژی ها رو درون خودمون فعال کنیم. در ویدئوهای قبل در رابطه با انرژی زنانه الهی، انرژی زنانه سمی هم صحبت کردم. حالا چجور ما میتونیم که انرژی دارک زنانه رو بالا ببریم، تقویتش کنیم و مثل یک الماس هر جایی که میریم بدرخشیم. اولین کاری که یک زن باید انجام بده اینه که اعتماد به نفس داشته باشه. این اعتماد به نفس به چه صورته؟ باید کارهایی رو انجام بده که حس خوب بهش میده، حالش رو خوب میکنه. یه جوری با خودش رفتار کنه که به خودش بها داده باشه، به خودش ارزش داده باشه. از انرژی زنانه الهیش، از خلاقیتش استفاده کنه، خلق کنه، آفریننده باشه، دسترسی پیدا کنه به تمام استعدادهای درونیش که به صورت بالقوه مونده و اجازه بده که شکوفاشه. و وقتی که این کارها رو انجام بده اعتماد به نفس اون زن بالا میره. زنی که دلش میخواد بدرخشه، زنی که دلش میخواد جایگاهش، ارزشش همه جا توی هر موقعیت و هر شرایطی حفظ بشه، باید اول به خودش بها بده و باید روی عزت نفس و اعتماد به نفس خودش کار کنه. وقتی که یک زن روی این مسائل کار کنه، خود به خود نوع رفتار و نوع برخوردش توی جمع تغییر میکنه. حرفش سنده، حرفش جوری هست که آدما میپذیرنش، چون با قدرت حرف میزنه و یک جاهای توی برخوردها و رفتارهاش از انرژی مردانه الهی وجودش استفاده میکنه. و همونطور که میدونید اصلا اعتماد به نفس جزء انرژی مردانه الهی بود که اینجا بلکت ازش استفاده میکنه. بلکت قدرتمنده، محکم حرف میزنه، با اقتدار حرف میزنه، مقتدرانه رفتار میکنه. توی جمع یه جوری رفتار میکنه که دیگران به خودشون اجازه ندن بها و ارزشش رو پایین بیارن. وقتی که اینجوری رفتار میکنه هم حس خودش خوبه و همین که انرژی خاصی دیگران ازش میگیرن. شاید برای یک عده از افراد که درگیر انرژی مردانه سمی هستن باب طبع نباشه و حتی بخوان یه جورایی آزارش بدن، بخوان زیر سوال ببرنش، اما در اصل این به خاطر همون انرژی مقتدرانه اون زن هست. زنی که انرژی دارک وجودش بالا رفته باشه، اون زن مقتدرانه روی جسمش، روحش کار میکنه، به جسمش بها میده، ورزش میکنه، برای خودش وقت میذاره، خوابش کافیه. اگر ساعت خوابش براش مشخص شده باشه که مثلا 10 شب 11 شب بخواد بخوابه و استراحت کنه، این رو برای دیگران مشخص میکنه
و اجازه نمیده که به خاطر به هم ریختن تایم خوابش آسیب ببینه. برای روح خودش هم ارزش قائله. اجازه نمیده هر چیزی بهش القا بشه. میاد چه کار میکنه؟ میاد هر چیز منفی که از گذشته بهش القا شده اینا رو پاکسازی میکنه. خودش رو بازسازی میکنه. وقت میذاره برای بازسازی خودش، برای رشد خودش و شروع میکنه به کتاب خوندن. روی آگاهی خودش کار میکنه. روی خودشناسی خودش کار میکنه. دنبال این هست که خودش رو پیدا کنه. و زنی که دنبال خودشناسی باشه مثل یک الماس میدرخشه. مورد بعدی، این زن مرموزه. آدما دنبال اینن که کشفش کنن. آدما دنبال این هستن که بفهمن این زن درونش چیه. همه چیز رو در مورد خودش نمیگه. توی هر جمعی قرار نمیگیره. برای خودش ارزش قائله. جایی حضور پیدا میکنه که اونو خواسته باشن. حالا اون جمع رو میاد چک میکنه. آیا این جمعی هست که من باید وارد بشم؟ نه اینکه دنبال این باشه که بخواد کسی رو تحقیر کنه، بخواد ارزش آدما رو بیاره پایین. نه، اون دنبال خودشه. دنبال درونیات خودشه. دنبال رشد خودشه. اما در کنار این بهایی که داره به خودش میده، یه کاری که خودشیفته ها انجام میدن و میان دیگران رو پل میکنن برای رشد خودشون، زن مقتدر این کار رو نمیکنه. زن مقتدر انقدر قدرت داره که خودش رو بالا میکشه، به خودش بها میده. یک جا اگر جنس مخالف بخواد کمکش کنه و بگه که میخواد کمکش کنه، میخواد کاری براش انجام بده، با احترام میپذیره. داره احترام به طرف مقابلش میذاره، بها میده به خواسته طرف مقابلش. اما نوع پذیرشش فرق داره. جوری نیست که احساس کنه الان از سر نیاز کسی داره بهش کمک میکنه. نه، کمک دیگران رو از روی عشق و احترام میبینه. چون میدونه ارزش داره، چون میدونه بها داره و دیگران دلشون میخواد توی مسیر یک جایی به عنوان شخصی باشن که حامیشه. یه بلاکت در عین حال که قدرتمند داره رفتار میکنه، حس وابستگی نسبت به کسی نداره. درگیر کسی نمیشه. چرا میگن بلاکت؟ اگر به گربه ها دقت کرده باشید، گربه ها مستقلن. نوع رفتار گربه ها خیلی فرق داره. شنیدین میگن سگ ها حیوانات وفاداری هستن. اما مثلا توی مثال های عامیانه قدیمی که البته کاملا اشتباهه، میگفتن که گربه چشم و رو نداره. نه، گربه محبت رو میفهمه، عشق رو میفهمه، درکش میکنه، اما همیشه حاضر نیست. لحظه ای که نیاز به استراحت داره پیداش نمی کنی. داره استراحت میکنه. حس استقلال داره. وقتی که از در خونه میری بیرون، گربه رو توی خونه میذاری. لحظه ای که میخوای بری، شاید حتی یک لحظه هم بیاد جلوی در و تو رو بدرقه کنه. اون به خاطر حس عشقشه، ولی به این عنوان داره به تو نگاه میکنه که تو کسی هستی که در کنارشی، اما وابستگی به تو نداره. مستقلانه برخورد میکنه. یک چیز خیلی جالبی که من این روزا دارم تجربه میکنم، دوستای عزیزی که حالا خب ویدیوهامو که عزیزانی که دارن دنبال میکنن متوجه شدن که من یک گربه مشکی و یک گربه سفید دارم که میگم یین و یانگ زندگی من. گربه مشکی من ماده هست و گربه سفید من نر هست. بارها و بارها همیشه میگم کاش زندگی کردن رو توی همین تایم من از اینا یاد بگیرم. خیلی قشنگ با هم برخورد میکنن. جایی که اون گربه ماده من حتی احساس داره که مورد توجه گربه نر باشه، نوع رفتارش، نوع راه رفتنش، نوع رفتنش کنار اون گربه نر خیلی متفاوته.
اما لحظه ای هم که ببینه مثلا اون گربه نر یه جوری داره رفتار میکنه که ممکنه بخواد بهش آسیب بزنه، گارد میگیره و اجازه نمیده بهش نزدیک شه و حتی فاصله میگیره ازش. زمانهایی رو کاملا هر دو تا گربه به خودشون اختصاص میدن برای استراحتشون، برای خوابشون. موقع غذا خوردن حتی نوع رفتارشون، نوع غذا خوردناشون خیلی قشنگ و متفاوته. پس به خاطر همینه که میگن انرژی زنانه دارک همون انرژی بلکت هست. یک انرژی اغواگرانه، یک انرژی که باعث جذابیت زن میشه، باعث به چشم اومدن زن میشه. زنی که اغواگرانه رفتار میکنه، زبان بدنش اون اغواگرانه بودنش رو نشون میده. من حتما توی یک ویدئو در رابطه با مبحث اغواگر بودن یک زن صحبت میکنم. الان بهش ورود نمی کنم که فاصله بخوایم بگیریم. اما فقط اینو میگم که زن از زبان بدنش برای ارتباط استفاده میکنه. از نوع صحبت کردن، لحن صحبت کردن، بلندای صداش، بالا بردن، پایین بردن تون صداش، روی همه اینا مسلطه. توی جمعها حضور که پیدا میکنه، نوع رفتارش یک جوریه که در عین حال که اون زیبایی، اون جذابیت خودش رو داره نشون میده، اما از انرژی اغواگرانه خودش بر علیه کسی سوء استفاده نمیکنه. و اینجا این زن از انرژی دارک خودش به عنوان یک انرژی الهی زنانه استفاده میکنه. نکته بعدی، زنی که انرژی زنانه دارکش فعال باشه مراقبه و مدیتیشن انجام میده، به روح خودش بها میده، زمانهایی رو به خودش اختصاص میده، مراقبه انجام میده، به سکوت میرسونه درون خودش رو، سفر میکنه به درون خودش تا اتصال پیدا کنه به شهودش. زنها شنیدید که میگن قدرت حس ششم خیلی بالایی دارن. همیشه شنیدید. چرا؟ چون زن اتصال به شهودش داره، از طریق چاکرای دومش، از طریق رحمش. و این زن میدونه چجوری متصل شه به این حس قدرتمند خودش. مراقبه انجام میده، مدیتیشن انجام میده برای اینکه رشد و تعالی پیدا کنه در مسیر معنوی. به طبیعت میره، توی طبیعت هم مراقبه و مدیتیشن خودش رو انجام میده. و وقتی که زن مراقبه و مدیتیشن انجام میده، نوع تفکراتش خیلی فرق میکنه. این زن مثبت نگر میشه. این زن هر اتفاقی که توی زندگیش بیفته به عنوان یک اتفاق خیر بهش نگاه میکنه. این زن زنی هست که به خاطر نگاه مثبتش، به خاطر افکار مثبتش دیگران بهش کشش پیدا میکنن. دلشون میخواد کنارش باشن. چرا؟ چون ارتعاش‌های وجودی این زن قدرتمنده، بالاست و جذب کننده است. پس یک زنی که انرژی دارک وجودش رو فعال کرده و سطح انرژی رو بالا برده، نوع درخششش به صورتی هست که در عین حال که دیگران درگیر درد باشن، غم باشن، ناراحتی باشن، جوری میاد با آدما رفتار میکنه و برخورد میکنه که شاید حتی دیگران فکر کنن این زن بهترین و عالی ترین زندگی رو داره که انقدر نگاهش به دنیا مثبته. اما اون زن چه کار کرده؟ اون زن انقدر از نظر معنوی رشد کرده، توی مسیر خودشناسی روی خودش کار کرده، روی ارزش‌های درونیش کار کرده، روی جذابیت درونیش کار کرده که تو هر موقعیت و هر شرایطی که باشه اجازه نمیده شرایط،
موقعیت، جامعه، رفتارهای دیگران، انسانهای سمی، هر چیزی روی اون تأثیر بذارن و نفوذ پیدا کنن بهش. و به خاطر همینه که میدرخشه. دیگران به نوع دیگه بهش نگاه میکنن، فکر میکنن یک زنیه که وای از همه نظر این زن بهترین و عالی ترین موقعیت ها رو داره. اما اونا از چه بعد دارن بهش نگاه میکنن؟ از بعد سوم دارن بهش نگاه میکنن. اون زن از توی چه بعدی هست؟ بعد پنجم. اون زن رشد معنوی داره، یعنی انقدر رشد کرده که اصلا لذت‌های دنیا رو به شکل دیگه میبینه. یاد میگیره حتی اگر توی یک اتاق کوچک قرار گرفته، فقط تمام توجهش به زیبایی‌های اطرافش باشه، توی لحظه باشه، اجازه نده افکار منفی اونو بکشه پایین. درگیر حواشی نمیشه، درگیر آدمای سمی نمیشه، به خودش بها میده. دلش نمیخواد عمرش به باد بره، دلش میخواد از لحظه به لحظه عمرش به زیباترین شکل استفاده کنه، رشد کنه، قوی شه. و همین زن قدرتمند که به صورت مرموز داره رفتار میکنه و خیلی ها دارن تعقیبش میکنن که این داره چه کار میکنه که اینجوری جذابه، چه کار میکنه که اینقدر آدم دلش میخواد باهاش حرف بزنه، کشش داره سمتش. اون روی تمام این چیزهایی که من گفتم داره کار میکنه و به خودش به هر شکلی بها میده. قدرت نگفتن رو داره، محکم مقتدرانه نمیگه. اگر احساس کنه چیزی، کسی، موقعیتی داره بهش آسیب میزنه، فاصله میگیره. اگر بهش بگن بیا فلان جا باش و بدونه که این موقعیت و شرایط تأثیر منفی روش بذاره، میگه نه. نمیاد با ملایمت از همون انرژی زنانه سمیش استفاده کنه که به خاطر خواسته های دیگران حاضرش جلوی هر چیزی سرخم کنه، خودش رو فراموش کنه، محبت بیش از حد کنه، احترام بیش از حد بگذاره و فاصله بگیره از خودش، از خود واقعیش. نه، نوع انرژیش تغییر میکنه. یعنی اینجور بهتون بگم، انرژی سمی زنانه میاد توی یک کفه و انرژی دارک زنانه توی یک کفه دیگه. و وقتی که انرژی هاش به این صورت بشه، روی متعادل سازی انرژی زنانش و مردانه درونیش کار کنه، یاد میگیره که خواسته هاش رو رها کنه. یاد میگیره که اعتماد کنه به زمان بندی الهی، چون میدونه خودش داره هر روز یک قدم برمیداره برای رشد خودش، برای تعالی خودش. و زنی که داره برنامه ریزی میکنه برای زندگیش، هدف داره برای زندگیش، از انرژی مردانه الهیش داره استفاده میکنه، اعتماد به نفس داره، هر کاری رو که میخواد انجام بده مثل یک رؤیا میاد تو سرش، تجسم میکنه، تصویر سازی میکنه، بعد براش برنامه ریزی میکنه، قدم برمیداره، انجامش میده، چون اون کار رو میدونه که باید انجام بده تا به هدفش برسه. و به همین دلیل این زن دیگه وابسته نمیمونه، رها میکنه خواستش رو، چون میدونه در زمان خودش خواستش براش محقق میشه. یکی دیگه از ویژگی های انرژی زنانه دارک اینه که رنگ بندی های خاص خودش رو انتخاب میکنه. معمولا میگن مثلا رنگ مشکی، رنگ قرمز، رنگ بنفش جزء رنگ هایی هستش که زن رو اغواگر میکنه. اما به عنوان مثال یک زن اصلا ممکنه با رنگ سفید حال خوب داشته باشه، با رنگ سفید قدرت و اعتماد به نفس خودش رو حس کنه، رنگ سفید میپوشه. یک زن ممکنه با پوشیدن رنگ زرد این حس رو داشته باشه، حس جذابیت رو داشته باشه، چون اصلا رنگ زرد توی مباحث روانشناسی کسایی که از رنگ زرد استفاده میکنن برای جذب کردنه.
اگر به روانشناسی رنگ ها مراجعه کنید متوجهش میشید. اما چیزی که الان این وسط مهمه اینه که ببین چی این حس اعتماد به نفست رو زیاد میکنه. احساس میکنی که مثل یک زن با اعتماد به نفسی. چه رنگی رو بپوشی این حس رو بهت میده. چه عطری رو استفاده کنی این حس رو بهت میده. به خوشبویی خودش یک بلکت بها میده. به درخشیدن خودش، به نوع پوشش خودش بها میده. نوع پوششش پوششی هست که خودش ازش لذت میبره. من یه مثال براتون میزنم. مثلا من خودم شخصا آدمی هستم که توی گرما، توی تابستون به خصوص دلم میخواد یک لباس بلند و آزاد راحت بپوشم. همیشه هم نگاهم این بوده که من اینجوری راحتم، اصلا اینجوری حسم خوبه، حالم خوبه، گرما آزارم نمیده و میپوشمش چون لذت میبرم و این کار باعث میشه که حس اعتماد به نفسم بالاتر بره. پس این کار رو انجامش میدم. یک بلکت، خیلی دقت کنید، یک زن که انرژی دارک داره به زنها بها میده، به همجنس خودش بها میده، به همجنس خودش خیانت نمیکنه، دیگران رو با عشق میپذیره. وقتی که با یک زن مواجه میشه با عشق با اون زن برخورد میکنه. حاضر نمیشه به همجنس خودش خیانت کنه. به خاطر همین وارد رابطه هایی نمیشه که بدون یکی دیگه توی اون رابطه هست. یعنی نفر سوم رابطه نمیشه. کسی که نفر سوم رابطه میشه که اصلا ما خودمون میدونیم درگیر انرژی سمی هست. اصلا دیگه نمیتونیم بگیم زنانه یا مردانه، نه، کلا یک انرژی سمی. به خاطر یک سری خلاهایی که اون شخص درگیرش هست که باید اونو درمانش کنه. و دیگران رو با عشق میپذیره. حتی تاریکی درون دیگران رو با عشق میپذیره. اگر شخصی اشتباهی میکنه قضاوتش نمیکنه، در عین حال که مقتدرانه داره برخورد میکنه، اما نمیاد اون شخص رو هم به هر شکلی که شده قضاوت بخواد بکنه، بکوبتش زمین، به قول با نیمه تاریک وجود اون شخص بخواد بجنگه. اگر بخواد صحبتی کنه، اگر بخواد حرفی بزنه، اگر بخواد راهنمایی کنه، این کار رو انجام میده، اما شخص رو تحقیر نمیکنه، خرد نمیکنه، چون این برمیگرده به انرژی مردانه سمی که بیرحم میشه اون شخص. و مورد آخر، خودش رو هم با عشق میپذیره. سایه های خودش رو، تاریکی وجود خودش رو، نیمه تاریک وجود خودش رو با عشق میپذیره. اگر در گذشته رفتارهایی کرده که الان داره بهش فکر میکنه و میگه وای من چقدر این رفتارهای اشتباه رو داشتم، اما میپذیره چون میدونه جزئی از مسیرش برای رشد بوده. چون نمیخواد درگیر گذشته باشه طبق عادتها و نمیخواد باز مدام به خاطر درگیر شدن اونا رو تکرارش کنه. پس با عشق خودش رو میپذیره، حالا به هر شکلی که هست، ظاهرش رو، چهرش رو، وزنش رو، هر چیزی، قدش رو با عشق میپذیره. من همینم. و وقتی که یک نفر بره سراغش، مثلا بهش بگه نه من اگر تو رو میخوام برای تو شرط میذارم اینو تغییر بده، اونو تغییر بده، این کارو بکن، اون کارو بکن، با نهایت احترام بهش میگه من خودم رو اینجوری دوست دارم و این تغییرات رو درون خودم به خاطر خواسته شما نمیتونم ایجاد کنم. همونجور که نمیخوام به خاطر خواسته های خودم شما رو تغییر بدم. و میدونه که خودش نمیتونه آدم ها رو تغییر بده. آدم ها خودشون باید بخوان تغییر کنن. به خاطر همین مسیرش رو از اون شخص جدا میکنه و میدونه هستن آدم هایی که اون رو با همین ظاهر، با همین تیپ بخوان و عاشقش باشن با همین ظاهر. چرا؟ چون اون آدم ها دنبال درونش هستن و میدونن که این آدم وقتی که از نظر درونی با ارزش باشه، این ارزش توی وجودش همیشه میمونه.
و بهش بها میدن. عزیزای دلم، به تک تک نکاتی که گفتم در رابطه با انرژی دارک زنانه با دقت فکر کنید، روی همشون کار کنید. زن مقتدر، زنی که به خودش بها میده، زنی که ورزش میکنه، زنی که میرقصه، زنی که برای خودش وقت میذاره، زنی که نیروی تاریک درون خودش رو پذیرفته، زنی که دیگران رو همون جوری که هستن میپذیره و قضاوت نمیکنه، زنی که عشق و محبت دیگران رو با عشق میپذیره، زنی که مرموزه، زنی که عاشق طبیعته، زنی که به روح خودش بها میده، مراقبه و مدیتیشن انجام میده، کارهایی رو انجام میده که اعتماد به نفسش رو بالا ببره، کارهایی رو انجام میده که اون خلاقیت درونش رو خیلی فعالتر کنه، جاری هست و عشقش رو به دیگران هم هدیه میده. زنی که از این انرژی ها استفاده میکنه یک بلک کت هست و هر خواسته ای رو خیلی راحت جذب میکنه. کافیه که تک تک این کارها رو انجام بدید، اون وقت خودتون میبینید که شدید یک زنی که قدرتمند به تمام خواسته هاش میرسه. دوست عزیزم، اگر نظر، انتقاد، پیشنهادی داری حتما برام بنویس، ویدیو رو لایک کن، کامنت برام بذار، نظرت رو برام بنویس، درخواست ویدئویی داری برام بنویس، سوالی توی ذهنت هست برام بنویس. اگر کانال رو سابسکرایب نداری حتما کانال رو سابسکرایب کن و خوشحال میشم که در کنار من باشی. و در نهایت هم بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.